سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه در خدمت شما از MBC پرژیا. ببخشید اینقدر تون حرف میزنم و عجله دارم. این عزیزان خلوچل باز 2 هفته ما نبودیم، اینقدر دریوری گفتن و سوتی دادن و سوژه تولید کردن که کل دامداری‌های کشور تولید کود نداشتن و من میترسم زمان کم بیاد به همش برسیم و یک مونولوگ گرم و گیرای خداپسند تحویلتون بدم، چون اینا دیگه دارن حق اونم بالا میکشن. خب طبیعتاً فعالیت اقتصادی هم دارید، هنوز مشغول کار دامداری هستید؟ وضع گوشت کم؟ اقتصاد ما اینه که دامداری زیانده کل زیان میبینیم. زکی دامداریتون زیانده؟ چراخه؟ تو که این همه سال توی مجلس شورای اسلامی بودی و با انواع اقسام گاو و گوسفندا سر و کار داشتی، خب از تجربه استفاده میکردی دیگه. در مجلس دهم کارهای بسیار بسیار بزرگی انجام دادیم. بله بسیار کارهای بزرگی کردید که هیچ سیپونی حریفشون نمیشه. یا شما اقتصاد نخوندید یا اقتصادتون امریکایی است. اقتصاد ما اقتصاد درونی است، تولید داخل است. والا همون اقتصاد آمریکایی خیلی شرف داره به اقتصاد قبرسی شما که بزرگتون گفته مال خره. شما ژاپن رو به عنوان کشور توسعه یافته قبول دارید؟ پیشرفته؟ اقتصادی از نظر اقتصادی. من یه سوال دارم. ژاپن سالانه چند هزار نفر خودکشی میکنن؟ پس نتیجه میگیریم توسعه یافتگی خیلی چیز مزخرفیه. الان ژاپنیا اگه توسعه نیافته بودن، به جای اینکه خودشونو بکشن، میذاشتن پراید و آلودگی هوا و گشت ارشاد و اعدام بکشتشون. نه، من بحث اقتصادی با شما میکنم. من اقتصادی میکنم. اقتصاد یه جا میستد، معنویت میگه الله. ولی آخه شما اقتصادتون هم ایستادن تو کارش نیست که همینجور با سرعت تمام داره حرکت میکنه، منتها رو دنده عقب به سمت لقاء الله. اقتصاد هدف ما نیست، هدف قائم ما خداوند متعال است. اهداف ما الهی است. جدی؟ به هدفتون رسیدین دیگه. الان از هر 10 نفری که تو خیابونن 9 تاشون دارن میگن الهی خدای متعال خودش ریشه اینا رو بسوزونه. ما سوار پرات میشیم، مردانگیمون رو حفظ میکنیم. فقط مشکل اینجاست که وقتی سوار پراید میشی، اگه یه ترمز بگیری جفت مردانگیات پاپیون میشه بیخ گلوت. من به حال نور وصل نیستم مثل بعضی‌ها. حالا شاید خودت به حال این نور وصل نباشی، ولی مغزت قطعاً به چای مسترا وصله. ژاپن توسعه یافته و اقتصادی هست یا نیست؟ با چه نکبتی؟ با نکبت‌های زیاد. میتسوبیشی نکبت، مزدای نکبت، سونی نکبت، تورم نکبت منفی، نکبت‌ترین اقتصاد سوم جهان و کلی نکبت‌های دیگه. تو داخل ژاپن ارتش امریکا پایگاه دارد، دختر ژاپن میره امریکا هیچ نمیتونه اعتراض کنه. چی شد؟ آخر جمله رو چرا مثل اصغر فرهادی باز میذاری؟ آمریکا دختر ژاپنی رو میگیره، خب بعدش چی؟ اسید میپاشه تو صورتش، سطل ماست میکوبه تو کلش، به زور سوار ون گشت ارشادش میکنه، راش نمیده تو ورزشگاه، نمیذاره بخونه. فکر نکنم آمریکا هنوز اونقدرام جنایتکار نشده. من هم شاهدم هم اطلاعات دارم. تو هم مملکت خودت که بیخ گوشته خبر نداری، بعد از ژاپن و آمریکا زر میزنی؟ من رفتم کره جنوبی، هیئت نایب رئیس مجلس جلسه داشت، گفت قدر نظامتون بدونید، اقتدار دارید. مردک مگه در مورد ژاپن حرف نمیزدی؟ چرا یهو سویچ کردی رو کره جنوبی؟ البته با سوادی که تو داری بعید میدونم برات کره و ژاپن و چین و تایلند و هنگ کنگ فرقی داشته باشه. ماشاءالله شما اینقدر استاد هستید که ما حریف شما نیستیم. ما از پشت کوه آمدیم.
نه آقا نزن این حرفو. پشت کو اون قدم جای درب و داغون و تخ نیست که موجوداتی مثل تو از اونجا اومده باشه. مکتب اقتصادی خاصی مد نظر داری برای کشور؟ من خود جمهوری اسلامی ایران. جمهوری اسلامی مکتب اقتصادیه؟ البته با این بیسوادای 6 کلاسایی که توش جمع شدن شبیه مکتب خونه هست، ولی مکتب اقتصادی نه. فرار مغزها چی؟ اون تقصیر کیه؟ چین رو لو میدهد. اساتید، کارکنان از کجا اینا رو پیدا میکنن؟ از کجا میدونن تو نخبه هستید، اون نخبه است، اون نخبه است؟ نخبه رو باید لو بدن تا بقیه بفهمن نخبه است؟ مردک مگه فکر کردی نخبه هم دزد و قاتله که لوش بدن؟ همین که مغزش مثل تو کار نکنه نخبه است. اگرم مثل تو باشه که نخاله است. چرا کره رو نمیدن؟ چرا ژاپنیا اساتیدشون لوشو نمیدن؟ میدونی که ما آیکیو ایران بعد از افغانستان اولیم؟ آیکیو ما بعد از افغانستان اوله؟ پس اگه ما اولیم چرا بعد از افغانستانیم؟ و اونا چندومن پس؟ لامصب تو شمردن عادی هم بلد نیستی، سنجش آیکیو که بخوره تو سرت. امروز طوفان الاقصی یکی از انتقام‌های ترور سردار سلیمانی عزیز به دست امریکایی‌ها و همراهی صهیونیست‌ها بود. یکی از انتقام‌ها؟ تا الان چند تا انتقام گرفتید مگه؟ نکنه موشک بارون مار و ملخ‌های بیابونای عراق هم انتقام حساب کردی؟ والا از اون روز تا الان تنها انتقام موفقی که تونستید بگیرید 3 برابر کردن قیمت تخم مرغ و سیب زمینی و گوشت و پیاز و روغنه. واقعا دیگه کسی هیچ جوره نمیتونه کتلت بپزه. عملیات طوفان الاقصی کاملا یک عملیات فلسطینی بود. زکی تا 2 دقیقه پیش که طوفان الکتلت بود، انتقام سفت بود، یهو شد 100% مید این فلسطین. حسین امیرعبداللهی مدعی شد جمهوری اسلامی هیچ گروه نیابتی در منطقه نداره و شاخه‌های به اصطلاح مقاومت مستقل عمل میکنن. اینا چجور مستقلایین که 44 ساله دارن پول تو جیبیشون از شما میگیرن؟ والا بچه‌هام دیگه از 18 سالگی به بعد میرن واسه خودشون کار میکنن، دستشون تو جیب خودشون باشه. ابراهیم رئیسی وعده داد اسرائیل تاوان این اقدامش رو خواهد داد. وزیر خارجه او تل‌آویو رو به شمارش معکوس سخت تهدید کرد. شمارش معکوس سخت دیگه چجوریه؟ 5 4 3 2 زارد. سخنگوی سپاه تاکید کرد صهیونیست‌ها منتظر انتقام باشند. آره منتظر باشن. انتظار واقعا سخته. اگه هدفتون از انتقام این بوده که اینقدر منتظرشون بذارید تا علف زیر پاشون سبز یا از انتظار دق کنن و نابودشن که تبریک میگم. شما نیم قرنه دارید هر روز ازشون انتقام میگیرید. یک کارشناس الجزیره که خیلی معروف شد، همین ازش پرسیدن که خب حالا ایران مثلا گفته انتقام میگیریم از این حرفا، فکر میکنید چی بشه؟ حرف گفت حالا سابقه نشون میده که ایرانی‌ها در این زمینه رفتارشون پایین‌تر از گفتارشونه. یعنی مضمون پایین یعنی کجاشونه دقیقاً؟ خب بابا راحت همون گندگوزی خودمون رو بگو دیگه، چرا تعارف میکنی؟ اونی که ما به دوستان میگفتیم آقا این تهدیدها وقتی زیاد بشه خالی از معنا میشه، اصلا از هویتش خالی میشه، دقیقاً الان داره خودشو نشون میده دیگه. یعنی همین دندونای ما رو شمردن دیگه. کاش فقط شمرده بودن دندوناتونو، خورد و خاک شیرش کردن ریختن تو دهنتون. اما الان نیازی نیست ما کاری انجام بدیم. الان حجم تونل های حماس در غزه بیش از مساحت غزه هست. آخه بی سواد، حجمو که با مساحت اصلا مقایسه نمی کنن. اشتباهه. حجم با حجم، مساحت با مساحت. مثلا حجم گویی که تو الان داری میخوری از حجم دهنت بیشتره، یا حجم مغز تو از حجم یه دونه تخمه هم کمتره. اینا میشه گزاره صحیح. قیمت یه پاکت تخمه 100 گرمی رو چک کردن 29440 تومان بود. طرف 5 گیگ ترافیک میخواد مصرف کنه به اندازه قیمت یه بسته تخمه. والا واسه اون اینترنت بسته های قیمت یه بسته تخمه هم خیلی زیاده. سرعت اینترنت ثابت در ایران با 1 رتبه سقوط در رتبه 154 جهان بعد از زیمبابوه قرار گرفت. این یعنی کشوری که نزدیک به 1 قرن تحت استعمار انگلیس بوده وضعیت اینترنتش از کشوری که 40 سال مستعمره آخونداست بهتره. تازه اونا فیلتر شکن هم نیاز ندارن. اپراتورهای همراه اول و ایرانسل از افزایش 34% تعرفه‌های اینترنت خبر دادند. در روزهای گذشته هم برخی از بسته‌های اینترنت مثل بسته‌های شبانه از خدمات اپراتورها حذف شده.
بیاید دیگه با این قیمت ها بهشون بسته نگیم، بگیم دسته، چون دارن تا بیخ میرن تو پاچه همه. 80,000 تومان مدت یا بلند مدت، یعنی بسیار پایین‌تر از اون سقفی هست که وجود داره. بله، البته صدای آقای زارپور کمی کیفیتش مطلوب نیست، نامطلوبه. بگو تو بود، بگو کیفیتش تو بفرمایید. تو خونه خودشون هم یه اینترنت درست و درمون نداره بتونه مثل آدم ویدیو کال کنه با رسانه میلیشون، بعد انتظار دارید به خونه های مردم اینترنت پرسرعت برسونه؟ سال تا حالا فکر میکنم 9000 تا شده باشه. 9000 تا پیام مستقیم رو دایرکت، به قول این بچه‌های دایرکت 9000 تا دایرکت که در واقع همون 9000 تا فوش خارمادره میشه به عبارتی هفته‌ای 200 تا جواب هر کدوم هم 5 دقیقه بشه، هفته‌ای میشه 20 ساعت. خب مرتی که تو کی داری کار میکنی؟ نشستی داری تو چت کلگل میکنی با ملت؟ هک شدن اطلاعات مشترکان شرکت اسنپ فود تایید شد. صدا و سیماتون که هک میشه، پمپ بنزیناتون که هک میشه، دوربینای مداربسته‌تون و اپلیکیشناتون و وبسایتاتون هم که هک میشه. اصلا روزی هم هست که به یه جاتون نفوذ نشه؟ فکر کنم اون سازمان پدافند غیر عاملتون فقط قسمت غیر عاملش فعاله. پلیس فتا گفت در حال حاضر تیم فنی پلیس فتا در شرکت مذکور مستقر شده. پلیس فتا؟ طرف با شلوارک و رکابی تو خونه نشسته رو کاناپه در حال پفک خوردن هکتون کرده. شما تیم برداشتین رفتین دفترشون مستقر شدین زیر میزا که یارو رو بگیرین. شما اسکولا حداکثر آخرش میتونین به حجاب کارمنداشون گیر بدین و صفحه اینستاگرامشون رو ببندین و بگین عامل تحریک هکر بی‌حجابی کارمندا بوده. و وزیر نفت جمهوری اسلامی به حمله سایبری گروه هکری گنجش که درنده به سامانه سوخت واکنش نشون داد. اون پره عقاب همون سال 57 ریخت دیگه، حالا چه خواسته گنجش کش. والا اونی که سال 57 ریخت پر عقاب نبود، پشم دنیا بود وقتی فهمیدن ایرانی‌ها چه بلایی سر خودشون آوردن. تایید حکم حبس ابد حمید نوری به دلیل مشارکت در اعدام‌های سال 67 در دادگاه استیناف سوئد. آخه بمیرم، یعنی الان مجبوره تا آخر عمرش تحت شکنجه سفید قرار بگیره و یه روز بهش قهوه بدن، یه روز موکا، یه روز کاپوچینو، یه روز گلگاو زبون، در حالی که اون فقط چایی دوست داره. عید به همه مردم آقای دکتر روحانی پیام تبریک ارسال کردن. این از فکاهیات دادرسی در واقع سوئد بوده که در واقع گفتن چون این پیامک برای شما آمده پس شما شخص با نفوذی هستید. باز دم حسن گرم. خود خرش که 8 سال رئیس جمهور بود به هیچ دردی نخورد، حداقل اس‌ام‌اسش یه جا به کار اومد، حتی به غلط. حتی من معتقدم موضوع آقای نوری به دلیل اینکه برای ما حیثیتی شده دیگه، چون مسئله نظام جمهوری اسلامی این میتواند بهانه‌ای برای ورود به همه اون موضوعات هم در آینده باشه. یعنی یه جوری انقلابتون رو صادر کردید که هر جای دنیا یه دزدی، قاتلی، تروریستی چیزی رو بگیرن یا بکشن، مسئله واسه شما حیثیتی میشه. ما مراسم روز 16 آذر می‌خوایم برگزار کنیم، تصاویر شهدامون رو میزنیم، خیلی کار خوبی میکنیم. عکس آقای حمید نوری رو هم بذاریم. والا با اون کارنامه‌ای که این بابا تو دهه 60 از خودش به جا گذاشته، عکسشو فقط باید در سالروز تأسیس حزب نازی کنار عکس هیتلر بذارم. برعکسی که ما در مورد سوئدیا فکر کنیم فیلمایی که نشون دادن کثیفن اینا. اصلا نمیدونم چرا اینقدر موجودات کثیفی هستن. پس خوبه باز اونا تو فیلماشون حداقل موجودات کثیفی به نظر نمیرسن. شما جماعت ارزشی که از تصویرتونم بوی چس و عرق زیر بغل و پشم و جوراب میاد. ما خود اعتراض کردیم به این روند. اومدن تو اون سلول انفرادی یه بیمار روانی خیلی بد و انداختن توش. نه خداییش این دیگه واقعا شکنجه بوده. شکنجه خیلی بیرحمانه ای هم بوده. ولی واسه اون بیمار روانی بدبخت که آوردنش بغل بابای آدمکش تو. من هر موقع توییت میزنم نشونه گیری میکنم، میگم میخوام تو این توییت یه جوری بزنم کاربر اسرائیل بیاد. من 1000 تا کامنت فوش میاد برام. یه بابا من بچه‌ها این سایبری میگم بابا بیاید برای دلخوشی ما یه 20 تا کامنت بذارید بگید دمت گرم. نمیتونن. خب بابا اون بچهای سایبری نصفشون عکس در و داف و پلنگ دارن، نصفشون هم عکس شیر و خورشید. در حمایت بابای جانی تو کامنت بذارن خیلی تابلو میشه. به خدا چیزایی دیدم که تو اصلا شعورت نمیرسه. فقط بدون سید با امام زمان در رابطه است. سید با امام زمان تو زندان در رابطه است؟ واقعا وضعیت زندان‌های سوئد نگران کننده است. آخه کجای دنیا یه زندانی اینقدر راحت به مواد مخدر توهمزا دسترسی داره؟
بعد آقای رئیسی میخواد رأی بیاره با گریه از ما میخواست آقا نه چه آقای رئیسی تنها بمونه. چرا این نمیدونید شما نمیفهمید که؟ گفتم خب شما 96 ما به آقای رئیسی رفتیم شما روحانی گفت نمیفهمیدم. ببین اگه داری از طرف بابات میمالی که واسه تبادلش مذاکره کنن یکم سفت‌تر و واضح‌تر بمال. این پرپکان اونقدر آیکیو نداره بفهمه که آقا داشته اشتباه میرفت اصلا به همین خاطر رفت سوئد، چون بابای من فکر میکرد غرب جای بهتری از ایران. آها بهتر شد. البته بابات رفته بود غرب واسه خانم بازی و افتاره توی تله، نه برای تبلیغ نظام، ولی شما همونو بمال. کلا باید یه جوری بمالی که اصلا باباتو به جای حمید نوری حمید چرخنده صدا کنن. آخه سینما خانواده منه. آدم خانواده‌شو دلش تنگ میشه براش. دلت تنگ شده واسه بازیگری؟ چرا؟ قبلا تو فیلم‌ها نقش بازی می‌کردی، الان تو واقعیت. پولش هم بهتره برات. به خدا من 10 سال دوستام ازدواج می‌کردن، می‌خواستم زنگ بزنم بگم قربونت برم مبارکت باشه، بلاک بودم. بچه دار می‌شدن، می‌خواستم تبریک بگم نمی‌شد. خب حق دارن. تو خیلی چرخیده بودی ولی اونا سر جاشون بودن، نچرخیده بودن که. تو باید بعد چرخشت فقط به امثال پروانه معصومی، آمنه سادات ذبیح پور و جمیله علم الهدی زنگ می‌زدی. ولی بنده تو این 10 سال در یک واژه‌ای بودم که با چند تا کسر و فتحه معنیش فرق میکرد. شک و شک. همکارای من شوکه بودن، این بریا شک داشتن و اصلا موردی نداشت چون بنده با جای دیگه بسته بودم. اتفاقا خیلی هم سفت بسته بودی که دیگه با دندونم باز نمیشد. ولی اگر امروز اینجا هستم برای که بگم الهام چرخنده بعدی را دریابیم. میا خلیفه رو میگی؟ نگران اون نباش، اونو قبلا به 70 روش سامورایی دریابیدن، بعد جورم دریابیدن. اون چرخشایی به مراتب سخت‌تر از تو رو پشت سر گذاشته. این چرخش و چرخنده یه شبه نبوده. بله، اصلا در این مورد شهاب حسینی تو فیلم فروشنده فرهادی یه دیالوگ معروف داره. شاگردش میپرسه آدما چطور گاو میشن؟ میگه به مرور. آیا عزیزان ما در لباس روحانیت، سیاسیون موسیقی میدونن؟ دستگاه‌های موسیقی رو میشناسن؟ کمپوزیسیون صحنه و هارمونیزاسیون رنگ‌ها رو میدونن؟ ما ممکن الخطا هستیم. اون موجی هم هی تون تون میگفت خوب که مثلا مردم نفهمن. آخونده اندازه خرم از کمپوزیسیون چیزی نمیفهمن. نه خب معلومه که نمیفهمن، مشکلی هم نداره. مشکل اینجاست که میرن رو منبر در مورد کمپوزیسیون همه چی نظر کارشناسی میدن، کمبوزه های مثل تو هم براشون لاو میتره کنن. آقای مهندس سرقامی که ریاست محترم صدا سیما داشتن خیلی هم محبوب بودن در جامعه هنرمندان. الان هم ایشون با این همه رسیدگی که به توالت‌های عمومی کرده خیلی محبوب شده. بین هنرمندان نه، البته بین شاشبندان. سروش صحت، مهران مدیری، رامبد جوان چون تو یادداشتتون بود اینا که حذف، اینا هیچ کدوم حذف نشده از تلویزیون. بله کسی حذف نشده، فقط یه مهران رجبی اضافه شده که یه تنه جای هرچی مهران و رامبد و عادل و سروشه رو گرفته. دیگه فقط وسط جفتگیری‌های اورانگوتانا تو مستند حیات وحش حضور نداشته تا امروز که اونم انشالله به زودی. به خاطر نظام انکیزیسیون روشنفکری حاکم در این مملکت، به خاطر نظام نطق‌کشی و تفتیش عقاید روشنفکری که اینجا حاکمه، جرأت نمی‌کنن بیان. خب دیگه در کشوری که نظامش یه نظام جائش با مسئولان باشه، مردم رفته نطق‌کش میشن. البته مشکل نطق کشی روشنفکرا نیست، مشکل عربده کشی اسکولان نظام مقدسه که تقی به توقی میخوره، بغضشون میگیره و دهنشون رو جر میدن. چرا برند آسمان شب برادران سفاریان پور را در شبکه‌شون احیا نمی‌کنن و بر نمیگردن؟ صلاح نمی‌بینیم. حالا اصلا صلاح ببین. کیه که ببینه؟ اونم شبکه 4. شما اونجا فیلم باجناق بازی پرپکان هم پخش کنی کسی نمیفهمه. هوشم از سر پریده ابراهیم، زاد روزت رسیده ابراهیم، از کنون فکر آن زمانت باش که شوی روسپیده ابراهیم. به به، تولد پرپکانه؟ این برره‌ای که درست کردیم فقط شاعر کم داشت که خدا رو شکر اونم پیدا شد. هرچند فقط مرحوم ایرج میرزا میتونست یه شعر مناسب در وصف پرپکان خان بگه. داخل کارخانه ها قبلا ببعی میچریده ابراهیم، BFATF آورد واکسن میزند در وریده ابراهیم. میزند در وریده ابراهیم؟ دکتر کندریده ابراهیم؟ هفتم ابتدایی را اصلا با چشاش ندیده ابراهیم.
قد هیکل تو ابله در کل مملکت ریده ابراهیم. ناقلا خان زبان دنیا را رفته و دوره دیده ابراهیم. زبان دنیا رو دوره دیده؟ خب میگفتین قاطیش یه دوره بازآموزی زبان مادریش هم ببینه ما بفهمیم این چی بلغور میکنه. به خدا ساب تایتل میخواد سخنرانیاش. باید تلاش برای همه تلاشگران در همه بخش ها امیدآفرینی باشه. در همه. به خدا این جمله ها رو اینجوری غلط غلوط گفتن خیلی سخت‌تر از درست گفتنشه. یعنی توی مسابقه‌های تلویزیونی به یکی بگی 5 بار پشت سر هم بگو تلاش برای تلاشگران باید امید آفرینی باشه، طرف میگوزه. شناخت مسئله و حل مسئله، ما نهضت حل مسئله رو در دولت دنبال میکنیم. باید مسئله رو شناخت، راهکارهای حل مسئله رو پیدا کرد و مسئله رو حل کرد. میشه بگیم که فلان مسئله بوده، حالا مسئله رو بشناسیم و نهضت حل مسئله رو دنبال کنیم. نهضت حل مسئله رو میخوای چیکار؟ بابا تو باید دنبال نهضت سوادآموزی باشی. نگاه تحولی داشتن بسیار اهمیت داره. نگاه تحولی میتواند ایجاد تحول بکند. در مورد دانشگاهی که باید دانشگاه باشد حرفی نداری؟ من نمیدونم متن سخنرانی‌های اینو خاله شاهدونه مینویسه؟ من فکر کنم بهش هر هفته یک کلمه میده، میگه برو باش جمله بساز. دفعه پیش مسئله، این دفعه تحول. کوچکترین رابطه ناسالم و فساد اداری در این دولت به هیچ عنوان قابل تحمل نیست. بله میدونیم شما فقط روابط ناسالم غیر اداری و فساد باجناقی رو تحمل میکنید. رئیس جمهور همون ابتدا رصدخانه اقتصاد ایران را افتتاح کرد. والا با گوشت کیلویی 800,000 و دلار 50 و چای دبش و این اوضاع انتوان منطقی این بود که فاضلابخانه اقتصاد ایران رو افتتاح کنه. نامه نوشته انیشتن برای پروفسور حسابی و توسط پروفسور حسابی با مرحوم آیت الله العظمی بروجردی آشنا. مثلث عشقی بوده؟ خب به سلامتی ارزش کردن کریس رونالدو و آنجلینا جولی و راجر واترز و بلا حدید تموم شد، الان رفتن سراغ دانشمندا. حالا هم تا واسه انیشتین و نیوتن و گراهام بل یکی کارت بسیج صادر نکنن که آروم نمیگی گیرن. 40 تا نامه نوشته بین ایشون و آقای بروجردی. 40 تا نامه؟ والا انیشتین با زنش و اوپنهایمر هم انقدر ارتباط نداشته. بعد یه آخوند به یه دانشمند چی داشته بگه؟ لابد میپرسید عزیزم چی تنته؟ اونم مینوشته هیچی، فقط یه لباس ضد تشعشعات هسته‌ای با ماسک. نامه ها الان در لندن در یه موزه خصوصی موجوده. باش. حالا گیریم که نامه های بروجردی به انیشتین توی یه موزه خصوصی داخل لندنه. نامه هایی که انیشتین واسه بروجردی فرستاده کجاست؟ اونا باید پیش تو باشه قاعدتا. مطالبی که اونجا انیشتین بیان کرده و پایان کارش که مسلمان میشه، شیعه میشه. واقعا؟ شما که اینقدر اطلاعات دقیقی داری، مسلمون شد ختنم کرد؟ شاید ایده ساخت کلاهک هسته‌ای رو اصلا از همون گرفته باشه. و آقای بروجردی نوشته شما مرا با حقیقتی بسیار بزرگ آشنا کردید. شما مرا با رهبرانی، با امامانی. مردک مگه نمیگی نامه ها توی یه موزه خصوصی داخل لندن؟ پس تو آخوند دوزاری قومنشین چجوری ختم خطش رو حفظی؟ نکنه انیشتین یه رو نوشتن واسه تو میزد اون وسط. حاجت ازدواج میخوای؟ این که یه سری از شهدا هستن که حاجت ازدواج میدن. علی حاتمی که از اون شهدای شاخصه که تو امر حاجت دهنده ازدواج خیلی معروفه. شهدایی که حاجت ازدواج میدن؟ خب بین این هزاران شهید اگه چند تا شهید استخدامی و شهید مسکنی و شهید خودرویی و شهید آلودگی هوا و شهید تحریمی هم داشته باشیم، مشکلات مملکت همه حل میشه. پیش از این هم بحثی در مورد نامزدی عده‌ای از زنان مذهبی با کشته‌های جنگ ایران و عراق در شبکه‌های اجتماعی مطرح شد. خب لامصبا ازدواج مگه نباید با رضایت دو طرف باشه؟ شاید اون خدا بیامرز از سیبیلای تو خوشش نیاد اصلا. ازدواج اجباریه؟ ما جسمی ندارن که حالا بگیم ارتباط فیزیکی خدایی نکرده باشه. ما روح ارتباط معنوی با این شهدا داریم. ببین یعنی حتی به فیزیکی کردن رابطه هم فکر کردن ها. خدا رو شکر نظر علمی شدنی نیست، وگرنه اینا تا فرزندآوری هم پیش میرفتن. دیگه شب جمعه آدم نمیتونست با زن و بچه پاشو بذاره به زهرا.
هفته گذشته متاسفانه یک حادثه تروریستی در کرمان اتفاق افتاد و اگرچه تروریستی که به تروریست بزنه شاه تروریسته، ولی من ازتون خواهش میکنم این روزا کمتر تو جاهای شلوغ برید. به هر حال مسئولین امنیتی کشور کارهای مهمتری مثل شناسایی و دستگیری و شلاق زدن بدحجاب‌ها دارن و نمیرسن دیگه حتی امنیت طرفدارای ارزشی خودشونو تأمین کنن و دشمن تا شرطشون نفوذ کرده، چه برسه به شما. دشمن قدرت جمهوری اسلامی رو دیده و تجربه کرده، بارها تجربه کرده. خب نکتهش همین بارها دیدن و تجربه کردنه دیگه. شما اگه یه بارشو تونسته بودی یه غلطی بکنید و درست جواب بدید که اونا کارشون رو تکرار نمی‌کردن. گنده گوزخوان. من به شما مردم عزیز اطمینان میدهم، یقین بدانید ابتکار عمل به دست نیروهای مقتدر ماست. مکان و زمان را نیروهای ما تعیین خواهند کرد. محض رضای خدا نمیشه یه تاریخ و ساعت حدودی بگین؟ مردم یهو میخوان سوار هواپیمایی چیزی بشن، حداقل تاریخ بلیتشون رو بندازن بعد از انتقام گیری شما ابله‌ها. سخنگوی وزارت خارجه امریکا گفت شهادت این جمعیت در زیارت حاج قاسم به امریکا مربوط نیست. از ترسش سخنگوی وزارت خارجه امریکا اینجور حرف میزنه. چه ترسی آخه؟ اینا که هر بار زدنتون قبل از اینکه شما اصلا بفهمید از کجا خوردین خودشون با افتخار اومدن پشت تریبون اعلام کردن. میگه به اسرائیل هم مربوط نیست، دلیلی هم نداریم که این کار رو اسرائیل کرده. اما اینو معلومه کار داعش هم نبوده. پس کار کی بوده؟ انگار شماها اطلاعاتتون در مورد این عملیات خیلی بیشتر از بقیه است. نکنه باز کار خودتون بوده جانیا؟ من نماینده آیت الله علم الهدا یه نظرسنجی داریم می‌کنیم. اگه از اول با علم الهدا که من اصلا نمی‌اومدم آقا. جوونا بخوام نماز رو به خاطر ایشون نمیرن. خشم خانواده‌ها سر ایشون کم میشه. مثل چای فاضلاب، هر چی تو دلشون مونده رو تو اینا خالی میکنن. ولی الان دیگه مردم دنبال تخلیه‌گاه‌های مهمترن، به علم الهدا اینا راضی نیستن. یه جایی که نه اینوری باشه نه اونوری. همونی که کل پولای آستان قدس رو میگیره بعد میگه من سیدم حقمه. بلند روحانی یا آخوند میبینم فرار میکنی. آخوند میبینی فرار میکنی؟ فرار بی فایده است. تو خیابون نبینیشون، تو تلویزیون میبینیشون. تلویزیون نباشه تو رادیو، روزنامه، مجله، در، دیوار. حتی ما هم که فرار کردیم اومدیم اینجا میبینیمشون. آخه واسه دوا درمون زیاد میان اینجا. خلاصه جایشا عین یه اره سه سر گیر کردن تو هممون. من تا الان یک نفر ندیدم که داخل ماشین بشینه که رضایتی ازشون داشته. رضایت. نمونه کامل اسلام طالبانی رو در وجود آقای علم الهدا می‌بینیم. یا بهتره بگیم نمونه کامل اسلام علم الهدایی در طالبانه. کسی که از یک حادثه تروریستی داره حمایت میکنه و اون رو داره رواج میده میشه به نوعی حامی تروریسم، درسته؟ بله میشه اون عنوان کرد. و این از نگاه قانون جرم انگاری شده؟ بله قطعا جرم انگاری شده. بس دیگه اینقدر تروریسم نکنین. حالا خوب شما خودتون یه پا طالبانی دا دیگه میخواید برای پیشگیری یه گشت نامحسوس و قصابیا بذارید هر کی به قصد پختن کتلت رفت گوش بخره بگیریدش. حتی ایرانیان خارج از کشوری که اینا واسه درمون خودشون واسه دندون پزشکی رفتن و نمیدونم عمل جراحی و اینا میان ایران، چرا نباید گوششون چک بشه؟ فکر کن مثلا انوشه انصاری که بی دردسر تا فضا رفته و برگشته، اگه بخواد یه توکه پا بره ایران باید اول گوشیشو بده یکی مثل این اناقا چک کنه. شما که گذاشتی رفتی، الان داری اونجا زندگی تو میکنی، میای اینجا از خدمات اینجا استفاده میکنی، خودتو درمان میکنی، بعد میری اونور علیه ایران پست میذاری، توییت میزنی. زکی کل جذب سرمایه‌ای که اون پرپکان بدبخت از ایرانیای خارج از کشور کرده بود در حد همین اومدن واسه ویزیت دکتر و کشیدن دندون عقل و ختنه بچه‌هاشون بود که اونم با زرزرای این اسکول نظام مقدس ممکنه کنسل شه. این یک قانون سفت و سخت میخواد و یک برخورد سفت و سخت. مقدمه انتقام سختی که باید از اونور گرفته بشه. مقدمه
بدبختی اینه که از سال 1198 که می‌خواستید انتقام سخت بگیرید تا الان که 1402 هنوز تو بخش مقدمه موندین. البته باز این خیلی خوبه نسبت به حسینیه کردن کاخ سفید و محو کردن اسرائیل و تبدیل شدن به ژاپن اسلامی که نیم قرن تو مقدمه سازیش گیر کردید. و دبیر ستاد حقوق بشر جمهوری اسلامی گفته دونالد ترامپ، مایک پومپئو و ژنرال مکنزی رئیس پیشین سنتکام سه متهم اصلی پرونده کشتن قاسم سلیمانی هستند. کاری به چرتی که گفته ندارم، مشکلم با سمتشه. دبیر ستاد حقوق بشر واسه چیزی که اصلا تو حکومت شما وجود نداره ستاد زدین، بعد واسه ستادش دبیرم انتخاب کردین. شغل کاذب که میگن همینه دقیقا. حداقل مجازاتشون عدم احساس امنیت، حداقلش. اوه کشتیشون که بیرم. احساس عدم امنیت اگه مجازاته که پس شما 44 ساله دارید 80 میلیون ایرانی رو هم کنار ترامپ و پومپئو و مکنزی مجازات میکنید. دبیر ستاد حقوق بشر جمهوری اسلامی گفت به متهمان آمریکایی اعلام شده که میتونن در دادگاه رسیدگی به کشته شدن قاسم سلیمانی برای دفاع از خودشون حضور پیدا کنن. چشم عباس آقا، تا ترامپ میره کپی کارت ملی و شناسنامه‌شو اسکن بگیره و تو سامانه صنایع قوه قضاییه ثبت نام کنه، شما ابلاغیه‌شو بزنید. در اولین فرصت میاد شعبه 2 دادگاه انقلاب خودشو معرفی میکنه. رئیس کمیته ویژه پیگیری حقوقی و بین‌المللی پرونده ترور شهید سلیمانی از ابلاغ مستندهای این پرونده به مقامات آمریکایی خبر داد. بابا اونا نقشش خودشون چیدن، هدفگیریشو خودشون کردن، خودشون زدن، خودشون هم ترکوندن، خودشون هم اعلام کردن. دیگه مستندات چیو واسهشون فرستادید شما؟ سلیمانی تجسم عینی و عملی همه این ارزش‌هایی است که ما از اول انقلاب مکرر بر سرش پافشاری کردیم. بله، و حداد عادل هم مصداق عینی و عملی همه عملی هاست. حاج قاسم تو یکی از این بیلبوردهایی که تو شهر زدن نوشته من آرزو نداشتم تفنگ دست بگیرم. میدونین چرا؟ خب با اون آخر و عاقبتی که تفنگ دست گرفتنش داشت دیگه حق داشته، ولی به جاش کاملا مشخصه که تو از بچگی آرزو داشتی دستمال به دست بگیری. که ما همه تربیت شده مادرامون هستیم. کجا پدرامون دیدیم؟ صبح میرفتن سر کار، ظهر میمدن روزنامه‌شون میخوندن، میگرفتن میخوابیدن، ما رو به زور میخوابوندن. کاش جای این که تو منو به زور بخوابونن یکی اون شب مامان بابا تو میگرفت به زور میخوابون. حاج قاسم سلیمانی رو دنباله همه شاهنامه میدونم، دنباله رستم میدونم که مرزبان 700 ساله این مملکت بوده. البته شاهنامه اژدها و اهریمن و دیو سپید و از همه مهمتر ضحاک هم داره که دار و دسته شما بیشتر تو اون سایدن. اولین باری که در تالار رودکی سردیس آقای سلیمانی رو بوسیدم، فرداش تو فضای مجازی نوشتن بت پرستی مدرن، گفتم هستم. والا اون کاهن اعظم معابد مصر باستان هم نهایتاً $1 راست میشد جلو خدایانشون. این حرکات شما از بت پرستی مدرن فراتره دیگه، مالی مدرنه. بازم میبوسم، 100 بار دیگه هم میبوسم. بوسه یکی، بوسه 2 تا، بوسه 3 تا، دیگه به 100 برسه اسمش بوسیدن نیست، لیسیدنه. وزیر کشور جمهوری اسلامی گفته بهترین پاسخ به جنایت تروریست‌ها حضور پرشور در انتخابات سال جاریه. بله، شرکت در انتخابات بهترین پاسخ به تروریست هاست، ولی به عنوان تشکر و قدردانی از زحماتشون. الان تقویت زیر ساخته به چه صورت؟ خب الان اطلاعات کلی شهروند ایرانی مورد سوال هست. اسنپ که در واقع این ازش، حالا این هم لفظ انگلیسی نه فود شاید نباید استفاده کنیم، ولی متاسفانه این اسمشون گذاشتن که باید اسمشون هم اصلاح کنن. الان فقط با انگلیسی بودن فودش مشکل داری؟ اسنپش انگلیسی اشکالی نداره؟ یعنی اسمشو به جای اسنپ فود اگه گذاشته بود اسنپ غذا، دیگه اطلاعات میلیون ها کاربر لو نمیرفت؟ سه مناسبت جدید در تقویم رسمی کشور به ثبت میرسد. شما شب یلا و چهارشنبه سوری و 13 بدر و مناسبت‌های تاریخی کشور رو حذف نکنید، ثبت مناسبت جدید پیشکش. روز جهانی حماسه فلسطین، طوفان الاقصی 15 مهر، روز نسل کشی کودکان و زنان فلسطینی 25 مهر. به روز تولد منم رحم نکردن. روز جهانی طوفان الاقصی چجوری میشه؟ جهانی؟
لابد در این روز مردم در اقصا نقاط جهان با تفنگ به خیابونا میریزن و انسان‌های بیگناه رو قتل عام میکنن. بعد جنایت‌های خودتون اضافه نمی‌کنید به تقویم ارزشیتون؟ چون کلی مناسبت هست که باهاشون تقریبا هر روز هفته رو میتونید پر کنید. تازه به تقویم کشورهای دیگه هم میتونید صادر کنید. 8 مناسبت دیگر هم با عناوین روز گندم و نان، روز گل محمدی و گلاب، روز عسل، روز خرما. زدید تو کار خوراکی؟ خب یه روز شیرموز هم واسه تشویق مردم به فرزندآوری میذاشتید. یا روز کتلت. و روز علوم انسانی اسلامی بزرگداشت علامه مصباح یزدی. والا سرگذشت اون مرحوم بیشتر در علوم ماورایی تعریف میشه تا علوم انسانی. فرمود که ناراحت نباشید، این ناراحتی تا 2 هفته است. 2 هفته بعد باغ وسیعی برای ما تدارک دیده شده، ما رو اونجا میبرن. مطمئنی با اون مرحوم داشتی حرف میزدی؟ باغ وسیع و تدارکات و وسیله ایاب و ذهاب و این حرفا بیشتر میاد که یه برنامه باجناق پارتی تو کردان بوده باشه. این دلداری رو به ما داد، 2 هفته بعد هم تمام شد. یعنی دقیقاً وقت وفاتشون رو خودشون خبر داشتن و جایگاهش هم بهش نشون داده بودن. در یه باغ وسیع ما رو ببرن. اسرائیل تقلب رسونده بهش؟ یعنی شما آخونده واسه مردنم رانت و سهمیه دارید؟ در منزل غسل دادن آیت الله مصباح رو علامه. یه وقتی من غسل میدادم دیدم چشماشون رو باز کرد، یه نگاه مهربانانه کرد و دوباره چشمشون بس. یعنی طرف و زنده خاکش کردین رفته؟ نکردن حداقل یه اورژانسی دکتری چیزی خبر کنن، شاید یه تنفس دهان به دهان میدادن بهش یا بلند میشد. اندیشه آیت الله مصباح بتونه در همه جا مورد استفاده و همه مراکز علمی و فرهنگی ازش بهره مند بشن. البته با داستانایی که اون بابا تعریف کرده ازش مراکز علمی تخیلی بیشتر بهش میخوره تا علمی فرهنگی. چهره آزاداندیشی بود، هم در آزاداندیشی و هم در نواندیشی. همراه کردن آزاداندیشی با نواندیشی، آزاداندیشی و نواندیشی او مبتنی بر مبانی است. حالا هی بگو اندیشی. فکر کردی با این انعم کردن طرف واقعا اندیشمند میشه؟ فرمود رئیس جمهور منتخب مردم اگر از طرف ولی فقیه نصب نشود طاغوت است. خب پس چرا اصلا اینقدر زور میزنی مردم بیان پای صندوق انتخابش کنن؟ به همون نصابش بگید بیاد نصبش کنه دیگه. مردم تعیین کردن یکی به رئیس جمهور. مردم چیکارن که به کسی حق بدن؟ مگه خودشون دارن هم چه حقی؟ همین که نگفت مردم خرکی باشن اصلا باز جای تشکر داره. البته خداییش بدم نمیگه. انتخاب کردن بین ابی پرپکان و باقر سیسمونی و محسن رضایی با انتخاب نکردن خیلی فرقی نداره. مجری قانون کسی است که خدا تعیین کرده. مگه خدا اخیراً جبرائیل مبرائیل رو مرخص کرده که خود شخصا میاد حرفاش از زبون این اون میزنه؟ با یک نگرش دینی باشه. مردم ما ته دلشون مردم سالم ساده خودمون رو عرض می‌کنم. سالم و ساده؟ در مورد نون پنیر سبزی حرف میزنی مگه؟ زنی دختر خانوما این مال شماست. واقعا هم تنها قشری که صلاحیت صحبت کردن در مورد مخزنی رو دارن همین آخوندان. اصلا بزرگترین مخزنی تاریخ و یه آخوند 44 سال پیش انجام داده. پسری که میاد همه چیزو صادقانه به شما میگه، اما یادت باشه این پسر مخ قبلی‌ها هم همینجوری ممکنه زده باشه. گوش بدید به نصیحتاش، با تجربه است. به هر حال حاج آقا یه چند تا باجناق بیشتر از من و شما پاره کرده. باجناق هم هستن. 2 تا باجناق. بله. ای بابا علامت مثبت 18 کو پس. ان شاءالله 12 شب به بعد پخش میشه دیگه، چون احتمالاً داوراش هم اساتید ثقفی و توسی باشن. باجناق اومدیم اینجا رقابت نکنیم، اونجا رفاقتیه. حالا در حد رفاقت و رقابت اوکیه، کار به مقاربت نکشه. فقط یه جوانی اصفهان آمد پیش من و گفت که من 50 میلیون کم آوردم. اون خری که واسه مسائل مالی با امثال تو مشورت میکنه 50 میلیون که هیچی، 50 میلیارد هم کم بیاره طبیعیه. یه ذکر بلدم، اون ذکر رو یادت میدم، 500 میلیاردم بخوای گیرت میاد. بله
ذکرش هم لابد اینه: یا مقسم الپول الاعتبارات یا مدبر الفلبانک الادارات پر کن جیبنا من الاختلاسات. امشب جوونا به شما میگم به شرط فردا شب هر کدوم 30-40 تا رفقاتونو بیارین که از این خبرها زیاد دارم. ای صبر کردم آروم آروم یواش یواش بگم. مجلس روزخونی یا شرکت هرمی؟ ما نتورک مارکتینگ دیده بودیم ولی آخوند مارکتینگ نه. این جوان آمد گفت حاج آقا میایی بریم اثر این ذکر رو بهت نشون بدم. گفت 50 میلیونه که حل شد هیچی. من توی 1 سال 5 تا کارخونه مهم صنایع اتومبیل سازی من نمایندگیاشون زدم و قوقاییه. این دعاها و ذکرها اگه اینقدر کار میداد که الان به جای ایلان ماسک ثروتمندترین مرد جهان حاج آقا قرائتی بود. پیشنهاد خوبی داره، میگه نفری $100 برای حسینیه بدین تا من بگم. تو برگاه توضیح بکنین، ضرر که نداره. پیشنهاد نوریه دیگه. بگین منم ذکر رو میگم خاطرتون جمع. عین این سخنرانای انگیزشی و فروشندهای پکیج موفقیت و ثروت صبح تا شب تبلیغ میکنن که اگه پکیج 15,000 تومانی منو بخرید 3 ماه میلیاردر میشید. خب مرد که خودت چرا تا الان میلیاردر نشدی که لنگ فروش 500 تومن پکیج نباشی؟ اولین نفر بله $100 اول رسید از پسر خود آقای. بیا اصلا تا حالا تو عمرش $100 نزدیک ندیده. 2 تا از اون ذکرها رو واسه خودت میخوندی که اینجور کاسه گدایی دستت نگیری. پیشانی رو بذارین به خاک 100 بار یا فاطمه. بعد طرف راست صورت رو بذارین 100 بار بگید یا فاطمه. بار دوم پیشانی رو بذارین 100 بار بگید یا فاطمه. بعد طرف چپ صورتتون رو بذارید 100 بار بگید یا فاطمه. بار سوم پیشانی رو بذارین 110 بار بگید یا فاطمه که مجموعاً 510 بار یا فاطمه رو گفته باشین. بعدش هم واسه اینکه زودتر ویزای کاناداتون صادر بشه فرق سرتون رو بذارین زمین، پاهاتون رو هوا کنین و 3000 تا یا خاوری بگید. اگه بتونید داد بزنین فوق العاده. یا فاطمه! بیچاره مدیر عامل چای دبش اون فکر کنم تا الان حنجرش پاره شده دیگه بس که عربده زده. من پیشنهادم اینه قبل از بازی وضو بگیرید، بعد 2 رکعت نماز بخونید. تو قنوت نمازتون حتی به فارسی اشکال نداره، از خدا بخواید پیروزتون کنه. مورینیو رو که میشناسید، ایشون میرینیوه. بازیکن‌ها رو با سیستم 4-3-3 میفرسته توی زمین، 4 تا حمد، 3 تا قل هوالله، 3 تا صلوات. ولی حالا یه سوال، اگه تیم حریفم وضو گرفته باشه و نماز خونده باشه تکلیف چیه؟ مساوی میشه بازی؟ این تماشاگرها وقتی که فریاد میزنن فرض کنید همه اینا دارن شما رو تشویق میکنن، مهم نیست. چجوری آخه وسط اون همه شیر سماور و اگزوز خاور و فوش خار مادر بازیکن فکر کنه دارن تشویقش میکنن؟ شما خودت سال پیش که مردم میریختن تو خیابون میگفتن سبزی پلو با ماهی فکر میکردی دارن ازت تو تشکر میکنن؟ من که فرمانده سپاه هستم و به ضروره مسائل حیاتی امنیت ملی رو دنبال میکنم، خیلی وقتها بر اساس دیدن مسابقات شما ساعتهای کاریم را تنظیم میکنم. والا اینجوری که امنیت مملکت به امون خدا رو حواس فکر کنم به جز مسابقات تیم ملی کل بازی‌های لیگ ایران، آسیا و اروپا و آسیای دور و میانه و هندوچین رو هم دنبال میکنی. وسطاش هم کشتی و والیبال و بسکتبال و تنیس میبینی. ما مخاطب ما 87 میلیون نفر هستن طبق آمار سرشماری جدید، به نظرم 85 میلیون بیشتره. فکر کنم هر کی تو خونش یه تلویزیون یا رادیو داره رو اینا مخاطب حساب میکنن، چون تا جایی که ما میدونیم مردم مخاطب برنامه‌های شما نیستن. شمایید که مخاطب فوش 80 میلیون ایرانی هستید با این چرندیاتی که پخش میکنید. چقدر بدم میاد از این آهنگ پدرخوانده. هر جا میرم فکر میکنم پدرخوانده ام. چیه تعجب کردی؟ طویله صدا و سیماست دیگه. این خرم یه خری مثل بقیه خرایی که توی سازمانن. هنوز دیدن خر در قاب تلویزیون براتون عادی نشده؟ من احمد رضا شهرکند، ملقب به سلطان خر. تو سلطان خری، مسئولای اون مملکت هم سلطان خریت. و اینم شیر و الاغ. ای شیر خرتون، اول آخرتون که واسه دیده شدن مجبورید از شیر الاغ بالا برید.
برنامه خر تو خر زیاد دیده بودیم تو صدا و سیما، ولی این اولین برنامه خر رو خر تلویزیون بود. شنیدین چه ناله هایی میکرد؟ یعنی حتی آقا خرم خوشش نمیاد از یه حدی بیشتر جلوی دوربین صدا و سیما باشه، ولی مهران رجبی صبح تا شب اونجا پلاسه. آقا یعنی چی تو آبی؟ ببین این تو آبی. حاجی حالت خوبه؟ کمر ممرت میشکنه. شکست یارو تفت تو کمره. شکست تعطیل شد برنامه. شکست. واقعا که وطنم ای شکوه پابرجا. با اتفاقی که افتاد باید بگیم این کاربردی ترین، بهترین و مفیدترین محصول ایرانی بود که تا به امروز تو این برنامه معرفی شده. فقط حیف که کوچیک بود، همه با هم نتونستن تستش کنن. حالا ان شاءالله تو تست محصولات بعدی